دوستان برادر अस्सलाम वालेकुम ماستم آقا کاظم اور د یوټیوب چینل کاظم ولاگز شما رو خوش آمدید میگم. ایتم ما د پیشی خارتار استیم پیشی تعمیر نسل نو گرلز های سکول که است دیگه از نیویورک که است یک برار عزیز هزاره که است یک 27,800 روپیه 840 روپیه رای کده بود که گو غریب را بیدی مستحق را دیگه ما هم دو اینجی یک دناز سیاست است شوی زور که است بشاره پای شکت شده از شوگر که است اور بیکار هیچ کس نداره ذریعه آمدنی که است دیگه هم دوم این پیسه رونار بیدم دیگه بسیار کار ذمه داری است دوستا اور ذمه داری که است بسیار مشکل سخت کار است اور نمبر از ایگنار در डिस्क्रिप्शन میندازم دیگه هر کس که پیسه رای کردنی بود از بعد در نمبر از ایگنا که است نه و کال کن اور برایز نه برای راست پیسه رای کن دوستا چر که دیده که از هزارچان بروری که است هم دو رفتو برایزی پیسه که است ما دو روز علمدار رود اما دو برفتم در یوبیل بانک که پیسه نمده بود اول روز آمدم پیسه نمده بود اور صبایش باز ما آمدم چش टाइम که است آرام خراب کرده دو چش تیری टाइम که است نه که مردم آرام مونه اور ما در بانک آمدم گفت پیسه تبال نمده باز رفتم در پیش یک اندوال ششتم टाइम پاسی کردو یک گنٹه بعد باز رفتم گفت پیسه آمده دیگه پیسه رو گرفتم گفتم امی ذمه داری را از بله خود ختم کردم دیگه امی پیسه رو که است ما ایگنار میدم اینالی और कंडीशन इशू शिरम शुमर दिशो मिदुम खाने से दिशो मिदुम शिरंगा अस्ता मिदना शिरंगा जिंदगी में दिगा वाशिंग का दजमो मेहरबानी दोस्ता खाने जुगना अस्ता महले अबासिया और इनाल ममोरुम के खाने जुगना जुगना पैसा भी दुम दिगा नहीं अस्ता महले अबासिया और दोस्ता ما اینجی رسیدم دیگه شما نشو بدم که اینیم بخوایم که رای زیارت موره اینجی دیگه اینی رایشی بود که از اونجی آمدم بسیار پیچیده راسته اینی گلیایشی یک محل عباسیه اور اینیم رای زیارت دیگه اینی خانه دوستا اینالی مورم درون که است پای زیگنا که است نه کٹ شده دوستا از اور دیگه پایش بس اور یک پایشی که است نه کٹ شده دیده اینی پایشی که است نه ای کٹ خو اور ایگنا که است خو علی نکار میتونن نه روزگار میتونن دوستا برادرها اینا ما آمدم در پیش پنجتن منبره اور خانه برکت صاحب را که است نه اینجی خانه خوار خوامدن مله باسیه رفتم اونجی ایگنا نبود معلوم شد که پٹی کده ایگنا که است اینجی آمدن در بروری دیگه 27,840 روپیه که است عزیز هزاره از نیویورک رای کده بود که ایگو مستحق را بیدی آقا که ضرورت داشته باشه بس در نظر از ما ایگنام که است نه زیاد مستحق است بس ما آمدم اینجی ایگنار پیدا کردم ایگنار که است اینالی ما چند پیسه دادم خوار شما را 28,000 28,000 شما رسید 28,000 روپیه برای ما است خدا خیر بده جان جور بده خدا اجر بده صحیح هر مؤمن مسلمانی که در برکت کمک منا خدا دو برابر شونار بده آمین چون هم یک بیکس به سهاره یا دیگه بال خدا تا امی دوستای که قدسی کمک منا که ما امی کسیر در علاج کده روی صحیح دیگه خوار شما کم بگین که ناجوری از ایگنا که است از کی شروع شد چطور شد اور ناجوری از اینا که است از 2 سال میشه 2 سال میشه که نه این میتر یک ریزه دانه بود پایشی وزیر امو دانه دکان کلای کار میکرد بزمی پیش دکتر بردی سنوسن گشتن دی بس گفتی دانه پریشر میشه خب تا بیمسی برده دی بس امزو دانه یک کم همی قصبره تست پر کده پورا دانه رو بر نکرد خب بس اور مور کی داد که ما بلده تست دادی و تستایش کمات گفتی کینسر بس زمین دانه روز به روز کتش داد وزیر ای سنوسن گردن دی پیش دکتر گفتی بور منی یه مسئله نیه ای جور میشه
بازی داندار که اپریشن کرد دیگه موضوع بعد که است ای کوگایزی نگرفته تا جای موضوع ولی موضوع زخم دوباره دیگه دانه پر شد این ما 6 دفعه اپریشن کردیم آخر نشد دانه مقص کلان شد که اندازه 5 کیلو شده بود صحیح باز میره از مای روزه پیش دوباره در خیر اسپیتال پیش دکتر کانسر بودی خب بردی گفتی دیگه بغیر که پای زیر کٹ کنی دیگه هیچ رنگه علاج نداره خب زیاد کلان شده بود دانه بوی گرفته بود بخی باز امیر در مای روزه در سیول کنم پای زیر کٹ کردم د سیویل کنه در سیول کنم خب باز یکنی مای در سیول کنم مندد باز سیول کنه ای را پای را کٹ کرد یکنی ماونج من گفتیر بودن در بیمسی بلده سرجری باز در بیمسی که بلده سرجری آوردی یک ماه دیگه ای در بیمسی من هیچ دکترها در غم زیج نشد خب هیچ در غمش نشد نه ای آپریشن کرد نه ای پتی زیر در تایم بدل میکرد ایر دوباره پای زخم دانه پس قسیم تا خانه و لیلا و برش خب دانه زخم می ترواز بده باز از اون جیر جواب داد گفته که ارغای که پیسه پیدا کردی یک ماه بعد بیا قرض مرابطه کن ما گفتی تا پیسه به یک ماه بعد ایر خوب گرمیه دیگه چقدر گرمه گفتی کریم میزنه دیگه میزنه پس آوردی در خانه خب بس خانهش در مریابات در باسیه در قرخی کویا وزیرار روز پتی پای زیر بدل می در اسپیتال مو بیماری امو امبولانس رابطهش سخته بس ما اینی خوارشی مای رو ارده من در خانه از خود خب. سنبال می خب دیگه اینی را روز این سینار مو بی در دیگه اسپیتال مو بی در روز این خستوای خب اینی برای دوای یک شو روز شد برای یک شب روز برای یک شو روز سیزنا می لگا چی میشه دیربایا خب آن یعنی رقم سیزن رقم دیربایا اینی بنده یک شو روز شد که موری روز این د چند موشه اینا ناشی به چند میشه بابل همین دوایش به چند میده دوایای از این سینار فهمیدی چیز نمیگه پس نمیگه اون چیز که از برو میدی 6000 موش 7000 موش 10000 موش 6000 موشه که از بار کی میرین اینی دو رشته که این دوایا را سینار مور میده دو رشته که سینار از پر سینار دوایی نداده خب آلی سینار که است دوائی میده دو رشته که این دوایا را مور سینار میده صحیح. این پس دوا بلده یک شو روز زیه یک شو یک روز خب کیر مو میدی در دیگه اون پایش بس بردی در خیر اسپیتال اونجی باز دوباره اپریشن کردیم روز پنج روز میشه ایرازو امو کس کوک زده لیکن باز کوگا خود نگیر خب اینیم دفعه دکترم گیر یا کراچی ببرین یا پس لاهور ببرین کیر سرجری کنن دیگه زیاد تکلیفه دیگه ای وقت پیسه ندارم رارمی قصد که می خیرین کمک مونه و مورد درو بندش مو بر علاج مونه یک سوزن ازی کسته در 90,000 که یک سیزن یک 90 دانه سوزن چی در 90,000 که او که 3 دانه 4 دانه 5 دانه میزنیم پیسه ازی مو که دوستا کمک مونه خلاص میشه یک پتا گولیش تو در خدای کن که یک لگ مو کشته یک پتا گولی را خب دیگه اون رقم است دیگه ای سهاره نداره تصفیه نداره اون یک کوچه یک سیاسر شه و سیاسر شه که در چیز نداره که کاروبار کنه بچاره بوله جای کار کنه دیگه کنه خود زیون سنبال کنی دیگه بالو امید چی در خدا تای می دوستای که این دوستا خیلی قد ازی کمک مونه خدا اونا را جرش بیده بازم قد اوش خسون برکدلی بیده قد برکت کمک کنه که می شفایاب شنه مو پایش جور شنه بخیر صحیح یک رزا کار یک لیری یک چیز کنه که مو قصد کنه که مو جور شونه یک کار روزگار خو کنه یک ریڈی وغیرہ کے سبھی لگانا لغمنان پیدا کنه لغمنان پیدا کنه اول خو چیز میه که جور شنه بخیر شفایاب شنه امزی در بیچاره بخی خسته شده این تو به چی حال روز رسته به چی حال رسته ایگنا از ناجوری پیش چیز کار میکرد خوار کانکولا کار میکرد بس امو دانه پایش که کم کلال شد بس کانکولا ریله کرد بیچاره اسکروتی جمع کرد خب بس تا که پای دیگه کاروبار من دیگه گشته شیشته نمیکنیست پایش زیاد درد پیدا کرد صحیح و دانه زیاد کلان شده نقش شد خب دیگه اون موضوع باید دیگه کار نتونست دیگه این تخته در پوش تخته ده دیگه نیم سال میشه میتره صحیح دیگه اینا کاروبار نمیکنه صحیح اور مطلب مردم را شما خواهش منین که ما از امیگنا را دوستا از خیرین از خوارای ایگنار کستن کمک کنن خواهش منم که برای برکت کمک کنن و خدا یم یک روپیه خود کمک کنه دی بیچاره مرسه چرکی دیگه سهاره نداره دیگه کسی کویی نداره کس مردم کمک من نداره ویدیو هم خود جور شده نه ویدیو جور آن شکر کمک کده مگم بس
کمک امزی دوستایی دمزی سرات رسته کی فایزی در علاج میشه در موبری اسپیتال موبری میری صحیح مور دفعه به خدای موبری میری 2000 3000 روپیه تو کرایه امبولانس میشه جی جی دیگه اون دواییش میشه چی نالی یک کنسر ازی بود کم بود که یک 3000 دیگه میرگرفت خب 3000 دیم گرفت 3000 دیم گرفته نالی این نکنایش توف که بیچاره را نمیترسه سیاه شده تمام این در حالت دیگه خدا اینا شفا بده از این هفته ده این هفته اینا ایر موبری خون ترمونی خون سفید چکم میشه خون سرخ چکم میشه خب یعنی تمام روز ده برده آورده دیگه اسپیتال ببر خانه بیرو اسپیتال ببر خانه بیرو صحیح اگر یک روز دوای زی منتش نه دور جان برکت حتما دیگه شزیره دوا است دیگه صحیح دوستا شما شنیدین که برکت علی که است چی مشکلات داره چی ناجوری داره ایگنا خوارشی بود اور ایگنا که ساده خانه خوار خویه دیگه ایگنار که است مددی کمک شما است دوستا ایگنا طرف شما سلمونه که یک انسان را شما بچاو میتونین یا نمیتونین این در سر شما علمونم که یک انسان را کسی نه بچاو کن اور بعد از او که افسوس کدو چی فایده که آدم بگه یار ما یک قصد پیسه دارم دولت دارم دنیا دارم لیکن یک زندگی ما بچاو نتونستم دیگه از افسوس کدو می بهتر است که کدزنا که استن دست از نار بگیرین ایگنار که است مدد کن اور ایگنا ضرورتی مدد شمار دارن دیگه بسیار مهربانی شما دوستا هر کس که اگر پیسه را ایکت نی است ما در دیسکریپشن که است واتساپ نمبر از نار ما میندازم دیگه شما میتونین که از نار رابطه کنین دیگه یک جهان تشکر از تمام دوستا مهربانی بسیار اور جور باشین دوستا